بهشت روی زمین. بزن بریم، ماجرا از همینجا شروع میشه. سلود. سلامتی. درباره‌ای که از همه مثل این که مقدس تره. حالا در کل توی آیین هندوی مخصوص بالی آب کلا چیز مقدسیه. محلی بالی اندونزیایی. Nice to meet you. Nice to meet you, Nike. How are you? Thank you. Good. Nika. Nika, how are you, Nika? بیچ دروازش هم جذابه. شهری که یعنی محله‌ای که الان داریم ازش رد میشیم اسمش هست کوتا، یکی از محله‌های همین دور و بر دنپسر پایتخت بالیه. اینجا خیلی توریستیه، همینطور که تو خیابونا داریم رد میشیم می‌بینیم. مکزیکه اگه دیده باشین اون ولاگو. آره کم حس و حال طولومو داره چون که همینجوری آدما تو خیابون راه میرن، پر مغازه و رستوران و اینجور چیزاست که توریستا توشن و بغل آبم هست دیگه. حالا ما میریم ساحلش رو میبینیم، بعد قسمت غربی دنپسر میشه کوتا، قسمت شرقیش میشه سانور که قرار شب رو اونجا بگذرونیم. حالا اومدیم ساحل کوتا رو ببینیم، یه چرخی توش بزنیم و این جو باحال این قسمت از بالی رو تجربه کنیم قبل از اینکه بریم یه طرف دیگه. یکی از کارهایی که خیلی توریستا میان اینجا انجام میدن سرفینگه، یعنی میان اینجا موج سواری میکنن. برای همین جوری حالا یکم بارون اومده احتمالاً برای همین توریستا کمتر شدن، ولی کلا همین جوری ما هر جا داریم راه میریم دارن میگن که نمیاین بری سرفینگ کنین، اجاره میدن. این تخته ها رو همه جا سر تا سر این ساحل گذاشتن و اجاره میدن برای که اگه توریستا بخوان بیان اینجا و موج سواری کنن. به نظر میاد موجای خیلی خوب و قوی هم داره. اینجا روز استرالیا رو دارن جشن میگیرن، گویا امروز روز استرالیاست. نگاه های نگاه پرچم استرالیا رو همه جا زدن. اینا هم لابد اصل جنسن دیگه، خود استرالیایی هن. چقدر خیابونه جالبی داره، همین جوری گله به گله دارن یا رستورانه یا باره یا سوغاتی فروشه.
اینم نتیجه نهایی. چطور شد؟ تو کامنت ها بنویسین چطور شد به نظرتون. اون تایلند هم ببینیم، اون چلگیس بود، اون خب به نظر خودم قشنگه. حالا اومدیم ساختار یادبود باجراسندی رو ببینیم که نماد مقاومت مردم بالی در مقابل استعمار هلندیا هست و اینو توی سال 1987 ساختن، مدتی چند دهه بعد از استقلالشون بوده، ولی برای بزرگداشت نقش مردم بالی توی استقلالشون از هلند بوده. اینجا توی پایتخت بالی، توی دنپسر. خب معمولا توریستا میرن قسمت‌های ساحلی تر و بکرتر رو میبینن، کمتر میان پایتخت، ولی این قسمت پایتخت رو معمولا همه دوست دارن ببینن، دقیقاً به خاطر همین یادبودی که میبینیم. چقدر بامزه. حالا ما اومدیم سانور، الان با همین ماشین از غرب که قبلش بودیم اومدیم شرق. هتلمون تو شرق یه محله به اسم سانور. رسیدیم به اولین هتلمون توی بالی. اینجا توی سانور سمت شرق پایتخت. هتل قشنگه، از منش هم استفاده. اومدیم ساحل نزدیک هتل خودمون سمت شرق جزیره ببینیم چه خبره. چه گوگله. ما اومدیم منگوستینمون رو گرفتیم. اینا منگوستینا خیلی خوشمزه است. مثلا من هر کشوری که میرم منگوستین میبینم حتما میگیرم. فوق العاده بهش میگن کوین میوه ها. ملکه میوه. این 50,000 تا شد، یعنی تقریبا $3 میشه این مقدار منگوستین. یه نوشیدنی اینجا بگیریم. باز باحالی داره. ولی خیلی شلوغه. خوبه دیگه. اولین برنامه ریلکسی ما توی بالی. چیرز. سلامتی. این سگا اینجا خیلی سر و صدا میکنن. Take my heart and mind with you, but my world's just like a silent raindrop filled in the waves of silence. آهنگ درخواستیشون سفارش دادن. آره اومدیم تو رستوران هتلمون غذا بخوریم، موسیقی زنده داریم و دیگه آهنگ درخواستی هم بهش دادیم. Never care we want to know that I know. دفعه درخواست دادیم که آهنگی رو که مال بالی هستش بخونه، آهنگی که محلیه برای بالی، مخصوص بالی. Don't doubt that baby, don't doubt that baby, don't doubt that baby, don't doubt that baby.
غذامون هم دیگه رسید، فقط نمیدونستیم چقدر اندازه‌اش، خیلی زیادی سفارش دادیم مثل اینکه. من که نه واسه زیاد سفارش دادم. من یه دونه غذا فقط سفارش دادم، یه نوشیدنی. و من یه سالاد گرفتم، گفتم یه نودلم بیار، هم با سالادش گوشت گذاشته هم نودلش اندازه کرگدن سایز غذاست. We'll go to the old town, Texas Santa. Such a lovely place, such a lovely place. آهنگ هتل کالیفرنیا رو که اسم هتل تحریف شد، این دفعه درست بود. And at the Tower Hills, you can find a hill. صبح شد و ما هنوز تو همون رستوران دیشبیه ایم. هتلمون امروز صبحونه داشت، تو صبحونه هم سریع بزنیم توی یه روبو که بریم سمت جزیره موسی پنیدا. اینجا اومدیم اسکله شهر سانور، همون جایی که هتلمون هست که برنامه امروز شروع کنیم. بای بای. بای بای. Thank you. بای بای. مدن هممون رو هدایت کردن به سمت کشتی. چه جمعیتیه. رسیدیم به جزیره نوسا پنیدا. اینجا هم پورته که همه قایقا رو میارن پیاده میکنن اینجا و دیگه از اینجا به بعد تور لیدرمون میاد با اسممون پیدامون میکنه، یعنی یه تور لیدر دیگه دیگه بریم بگردیم. Hi. Nice to meet you. اومدیم اولین مقصدمون توی جزیره نوسا پنیدا، کلی با ماشین اومدیم بالا تا برسیم به اینجا. اینجا اسمش هست صخره پالوانگ، یکی از چشم‌اندازهای خفن نوسا پنیداست. این نوسا پنیدا اون جزیره هست که حالا هم میشه اومد توش موند، هم میشه یه روزه اومد، همونطور که ما یه روزه اومدیم. بقیه‌اش حالا مثل گیلی و کومودو و اینا، اونا رو حتما باید آدم بره شب بمونه، نمیتونه صبح بیاد شب برگرده، که اونا رو هم در ادامه سفر خواهید دید. این صخره‌ای که اینجا می‌بینید صخره پالوانگه که شبیه به نهنگه، همینجوری نگاش بکنید، اما همچنین شبیه به یه قلب نصفه هم هستش که ما اومدیم قلب نصفه. دو تا قلب نصفه که ما اومدیم اینجا یه سری عکسای قلبی طور بگیریم و شکلش رو بهتون نشون بدیم که چجوری در میاد وقتی کنار هم قرار بگیره. کلی ابتکارهای عکاسی باحال میشه زد، ولی رنگ آبش هم فوق‌العاده زیباست. فوق‌العاده است. مقصد بعدیمون بیلابونگ فرشته است. آخرام بیلابونگ نفهمیدیم چیه، از محلی‌ها و راهنمون هم پرسیدیم نمیدونستن، ولی این بیلابونگه. الان داریم میریم این بیلابونگ فرشته رو از یه زاویه دیگه هم ببینیم. اینم از بیلابونگ فرشته. اگه اشتباه نکرده باشم فکر کنم بیلابونگ همین سکوهای طبیعیه که پشتش اقیانوسه، انگار یه اینفینیتی پول طبیعی اینجا درست شده. و اینکه چرا اسمش فرشته است و کسی نتونست برامون توضیح بده. قشنگه. هر چند وقت یه بارم یه موج بزرگ میاد اینجوری
میزنه به اون صخره. حالا اومدیم بروکن بیچ که بهش میگن ساحل شکسته. احتمالاً به خاطر این حفره‌ایه که این داخل ایجاد شده اسمشو گذاشتن ساحل شکسته. ببین چقدر آبش زلاله. این سنگا رو قشنگ صخره‌ها رو توی آب از این پایین می‌بینیم. بعد قشنگ قطعه قطعه است، رنگارنگ، خیلی باحاله. آره فوق‌العاده خوشگله. خیلی هم آره دیگه چون زلاله اینجوریه. فوق‌العاده زلاله. رستوران اینجا وایسادیم غذا بخوریم. اینجا اسمش هست پشت بوم تارا. پشت بوم تارا. آخه وای چقدر بامزه است. ببینه مامان مثل اینکه وقت شد که همینجا غذامونو بخوریم و بعدش بریم. خیال راحت. آره چون که اول گفتن شاید وقت نشه و بخوایم توگو بگیریم ولی الان دیگه همینجا قراره بشینیم بخوریم. تو همین رستوران همه چی دارن. مثلا لاک‌پشت، شاهین، ماهی، میمون. تازه معبد هم دارن. آره. حتی تازه معبد هم اینا داره. فکر کنم تاراه. تارا. یکی از الهه‌های هندوه. یه بار توی مکزیک دیده بودیم. تارا یادته؟ تارا. بریم بپریم کار. توقف سوممونه برای اسنورکلینگ. بودن بره بغل اون صخره قشنگ میتونه له بشه اون که اینجا. قایقمون تمام شد و برگشتیم این اسکله و این مثل این که همون اسکله‌ایه که سوال اومدیم بعد دیگه الان از همینجا منتظریم که کشتی برگشتمون بیاد و سوارشیم بریم. ببینید چقدر سریع ما هم خراب شد. در اومده یه روز نرسید. ای بابا حیفش. یه روز رسید البته. آره دیگه یه 24 ساعتی کمتر از 24 ساعت. یک بارون شدید و خیلی شدید طوری که
یه جاهایی از خیابون حالت سیل اومده بود و ماشین باید وسط این سیل آروم میرفت، شاید واقعا بگم تا نصف چرخش تو آب بود انقدر. دیگه ما گفتیم احتمالاً بارونه برنمیاد، ولی بند اومد، یعنی کم شد و دیگه ما زدیم بیرون. حالا داریم میریم که نایت لایف این شهر رو هم، یعنی این قسمت بالی رو هم تجربه بکنیم و از طرفی هم من یه موامو باز کردم بخاطر اینکه تو آب رفتم خراب شد. اینم از غذای امشب ما توی سانور بالی. چیکن گوردن بلو گرفتیم با سمبوسه مرغ و من یه آناناس خیلی تو پاچه گرفتم بخاطر اینکه خیلی خوشگل بود. اینم از یکی غذایی که در کنارش گرفتیم، سمبوسه مرغ و صبح زود پا شدی اومدیم یه اسکله دیگه که اسمش هست سرانگان، نزدیک اون دیروزی است ولی توی حالت شبه جزیره قرار داره و این دفعه داریم میریم یه جزیره دیگه و یه جزیره دورتر به اسم گیلی، جزیره گیلی و میخوایم بریم موزه زیر آبی و کلی مجسمه ها شنا کنیم. یکی از جالبترین تجربه های سفر آسیاییمون جزیره گیلی اندونزی بود. این جزیره در حالی که اکثر محلیاشون مسلمان هستن، کار و کاسبی اصلیشون فروش مشروب به توریست ها و کار توی بارها و کلاب های جزیره است، چون که این جزیره معروف به جزیره پارتی اندونزی. خانم های محلی اکثرا با حجابن ولی در کنارشون توریست ها با مایو و کمترین لباس ها تردد میکنن. یه مسجد وسط جزیره هست که صدای اذونش به همه جای این جزیره کوچولو میرسه و دقیقاً بعد از اذون مغرب پارتی ها شروع میشه و تا خود اذون صبح پارتی و پایکوبی ادامه داره. فقط پنجشنبه شبا پارتی رو ساعت 12 شب تموم میکنن چون فرداش نماز جمعه است. اینجا علاوه بر مشروب خیلی چیزای دیگه هم به راحتی پیدا میشه. توی این جزیره هیچ وسیله نقلیه موتوری وجود نداره و وسیله نقلیه‌شون فقط اسب و دوچرخه. یکی از معروفترین جاذبه های اطراف جزیره که توی اینستاگرام پر شده مجسمه های زیرابیه و ما هم به نوبه خودمون تلاش کردیم باهاشون فیلم و عکس بگیریم. ضمناً برای رسیدن به این جزیره باید از شرق بالی یه قایق عمومی سوار می شدیم و بعد از 2 ساعت خوابیدن زیر آفتاب رسیدیم به این جزیره خاص و متفاوت. اومدیم جزیره‌ای که فقط توش با دوچرخه میشه حمل و نقل کرد و اسب و کالسکه است. این جزیره کوچولو اسمش هست گیلی تراوانگان توی اندونزی نزدیک بالیه. خیلی ها از بالی میان اینجا یه چند روزی ولی خیلی ها هم اصلا جدیدن فقط میان تو همین جزیره گیلی تراوانگان میمونن به خاطر جو فوق‌العاده باحالی که داره که حالا توی این ولاگ میبینید. ولاگ کامل این جزیره منحصر به فرد و قبلا توی یه ویدیوی جدا تو کانالمون گذاشتیم. اگه ندیدین پیشنهاد میکنم ببینید چون یکی از باحال ترین ویدیوهای کانالمونه. ببین چه خبره. بعد از 2 روز دوباره برگشتیم به آغوش جزیره بالی. بعد از 2 روز موندن تو جزایر کوچولو با صفای گیلی با کشتی دوباره برگشتیم اینجا سمت بالی هستیم و میخوایم بریم حسابی بالی رو زیر و رو کنیم و بهتون نشون بدیم. معروف ترین قسمت بالی قسمت مرکزیش اوبود و همچنین شبه جزیره اولوواتو رو بهتون نشون میدیم و بعد از اون ادامه میدیم به قسمت‌های شرقی و شمالی بالی و اونجاها رو هم با هم میبینیم. رسیدیم به هتلمون توی شبه جزیره اولوواتو به اسم پندهیل. Thank you. اینم Thank you. اینم اتاق ما توی
جدی؟ اینجا هم یه تابلوی قشنگی گذاشتن بالای تختمون. حالا اومدیم معبد اولوباتو، رقص آتیش اینجا رو می‌خوایم ببینیم که خیلی معروفه. این معبد توی شبه جزیره اولوباتوه و معروف‌ترین جاذبه اینجاست. همچنین یکی از معروف‌ترین معبدای کل اندونزیه. اصلا ما اولش قرار نبود بیایم این طرف، گفتیم معبد که دیگه زیاد دیدیم، حالا این یه دونه رو بیخیال. ولی دیگه برنامه‌هامون طوری تغییر کرد که تونستیم اینو هم جا بدیم و خیلی هم تعریف کردن ازش از کسایی که توی راه گیلی و توی خود گیلی دیدیم. اصلا همین دیگه تونستیم اینو هم تو برنامه جا بدیم و حالا اومدیم این شبه جزیره اولوباتو که جنوب جزیره بالی هست رو تجربه کنیم. بعد اول بریم بلیت رقص آتیش رو بخریم. عجب منظره آبی داره اینجا، خیلی قشنگ. یکم براتون راجع به تاریخ این معبد توضیح بدم. اینجا توی قرن 17 ساخته شده و اکثریت جزیره بالی هندو هن، برخلاف اون جزیره گیلی که امروز صبح ازش برگشتیم که اکثرا مسلمان بودن و سبک هندوشون خب مثل خیلی جای دیگه تلفیق شده با آیین‌های محلی و باورهای محلی و اینجا میشه معماری خاص بالینیز رو توی این معبد دید که چجوری اصولای آیین هندویی ترکیب شده با معماری بالی و توی این معبد به کار برده شده. میگن یکی از کشیشای آیینشون تو همون قرن 17 اومده بوده توی این صخره‌ها برای خودش مدیتیت کنه که یهو اینجا یه سری روح مقدس میبینه و میره به پادشاه اون زمان میگه که بیا اینجا یه دونه معبد بسازیم چون که من بهم الهام شده که اینجا خیلی مقدسه و این میشه که این معبد اولوباتو رو میسازن. معبد اولوباتو به معنای خدای برعکسه. همین الان وسط توضیح دادنم یه دونه میمون اومد از این بالا پرید، عینک آفتابیمو دزدید. اینا همین خود شده. خانومه اینجا محلیه یه سری میوه بهش داد که عینک منو پس بده. منم یه پولی دادم به خانومه به عنوان انعام. الان یه سرچ کردم فهمیدم چرا بهش میگن معبد خدای برعکس، به خاطر اینکه این کشیشی که تقدس اینجا رو در واقع میگن کشف کرده، زمانی که مدیتیت میکرده مثل یه خفاش برعکس روی درخت آویزون میشده و در اون حال بوده که یک مرتبه این روح‌های مقدس رو اینجا میبینه و میگه که اینجا تقدس داره. همون شخصیت کلا تو این آیین‌های هندو و بودایی و اینا شخصیت‌های خیلی خفنشون که دیگه توی آیین خیلی بالا میرن و تبدیل میکنن به الهه. حالا تو خیلی از ورژن‌های آیینشون همون آدم تقدس پیدا میکنه و میشه مثل یه خداشون. واسه همین به اون شخصیت میگن خدای برعکس، به خاطر اینکه برعکس آویزون میشده به درخت. اینم جایی بوده که روح‌های مقدس رو میدیده. این دفعه دیگه این میمونه واقعا عینکمو دزدید رفت. همینجوری اینجا داشتم فیلم میگرفتم، تازه با فاصله کلی هم حواسم بود به این میمونا. از اینجا قشنگ پرید روم، عینک رو گرفت و رفت. گم شو بابا با اون قیافه مزخرفت. من خودم تونستم اینو به زور از میمونه پس بگیرم، دیدم کنار خیابون وایساده داره میخورتش، نگاه داغونش کرد، هیچی ازش نموند. این میمونا به عنوان محافظان معبد شناخته شدن و به خاطر همینم تو همه معبداشون هستن و جاهایی که میمون زیاده میرن معبد میسازن تو ارتفاعات. میگن که این میمونا محافظ معبدن و اون یارو بالاییه شیطانشونه که میمونا بهش حمله کردن دارن سر و صورتشو گاز میگیرن.
داریم با هم حال می‌کنیم. Ya sekali lagi dengan rendah hati dan segala hormat yang saya ingatkan untuk اینجا رستوران صبحونه هتلمون تو اولوواتوه. عجب منظره‌ای هم داره. اینم از صبحونمون. Thank you. جایی که ما خواهیم بریم الان ببینیم بزرگترین مجسمه اندونزی هستش و کلا این پارک رو میخوایم امروز بریم بگردیم. یه دونه شاتل هم داره که ما رو میبره به سمت پارک. ما همچنان توی شبه جزیره اولوواتو هستیم. سر رامون که داریم میریم به نقطه مرکزی بالی شهر اوبود اومدیم این یکی جاذبه خیلی معروف شبه جزیره اولوواتو رو هم ببینیم. اینجا پارکی هست که مجسمه گارودا ویشنو توشه. گارودا همون عقابه هست که یکی از خدایان آیین هندوه که به شکل یه عقاب ظاهر میشه. توی نمایش دیشب دیدیمش که یه جنگی با راوانا دیو ماجرا داشت. این هندوها یه خدا دارن به اسم ویشنو که این گروداه یا این عقابه یکی از یارای خیلی اصلیشه و توی این پارک یه مجسمه گرودا و ویشنو با هم دیگه هست که بزرگترین مجسمه اندونزیه. دم ورودی پارک 3 تا مجسمه می‌بینیم که چپیه مادر گرودا هست و وسطیه بابای گرودا هست که بعضیا بهش میگن پدر تمام موجودات و اون طرف یه زن دیگه است که بهش میگن مادر هزار اژدها. رسیدیم به بزرگترین مجسمه اندونزی. چقدر باحاله. نگاه کن اون خدای ویشنو اون بالاه و عقابه هم که زیرشه. همون گروداه یکی از اصحاب اصلی این خداست. اینجا هم استاپ بعدیمونه که وارد پارکش میشیم و چند تا مجسمه دیگه داره و کلی صخره‌های قشنگ که از لابلاشون بریم این مجسمه رو پیدا کنیم. شبیه میزه نه؟ آره خیلی بامزه است. این چه ابهتی داره. از لای صخره ها مجسمه گرودا ویشنو رو میبینی. اینجا تخمه گرودا هم هستش. حالا نمیدونیم گرودا مرد آخر یا زنه، یا اگه مرده شاید تخمه زنشه، ولی به هر حال 3 تا تخم مرغ گنده اینجا هستش. حسین هم داره سشن عکاسی داره برای خانواده برگزار میکنه. هلو. به جزیره بالی خوش اومدید. بهشت روی زمین. این موزه کلا فرهنگ بالنیز رو داره به تصویر میکشه
می‌بینید که اینجا داره کشاورزی مردم قدیم بالی رو نشون میده و سبک خونه‌ها و معماری‌هاشون، سبک لباساشون. قیمت رو ببین 5,500,000 چه $300. خیلی دیگه بیشتر به درد دیدن میخوره. همه اینایی که تو نمایش دیروز داشتیم میدیدیم اینجا به یه شکل دیگه نمایش داده شده. تخت خواب به سبک بالی. ما آمدیم اینجا لباسای محلی بالینیز پوشیدیم که سشن عکاسیش رو انجام بدیم. حالا عکس‌ها رو براتون میذاریم ولی بریم فعلا یکم با این لباسا تو این موزه بچرخیم. اینا لباسای سنتی بالینیزه، کسایی که بالی زندگی میکنن. گفتیم قشنگ این حس و حال بالی رو بگیریم، لباسای محلیشون رو ببینیم، خودمون تنمون بکنیم، تجربه بالی رو به نحو احسن تمام کنیم. رسیدیم به هتلمون توی اوبود کاماندالو. رسیدیم ولی چه موقعی بارونی هوا. بالاخره اومدیم به نقطه مرکزی جزیره بالی. Thank you. تو چه فضایی قراره بشینیم شام بخوریم. لا
عجب طلوع قشنگیه. حیف که الان جلسه دارم، دقیقاً دم این طلوع باید برم الان سر جلسه. خیلی زیباست. دیگه روز دوممونه تو هتل کاماندالو. صبحونه‌مون رو قرار بوده برامون حالت فروتینگ بیارن، دارن صبحونه رو آماده میکنن که بریم تو استخر بخوریم. چقدر جذابه. راهنمامون علی اومد دنبالمون که دوباره بریم و یه چرخی توی عبود بزنیم. بچه علی راهنما میگه که پنجشنبه ها همه کسایی که بالی هستن لباسای سنتی میپوشن به این شکل. حتی تو مدارس بچه ها این لباسا رو میپوشن. خیلی جالبه. الان من نگاه میکنم دقت میکنم توی خیابونم همه با لباسای محلیشون هستن. اومدیم که از خفن ترین فعالیت‌های توی عبود رو انجام بدیم که یه تابه قراره بریم بیفتیم وسط طبیعت با تاب. کلاً توی عبود این تاب سواریه که با منظره خیلی خفن تاب سواری میکنن زیاد هست. ما اینی که ما اومدیم اسمش هست الاسحرون بالی، ولی کلاً تعدادشون زیاده. حالا ما راهنمامون اینو پیشنهاد داد و آوردمون اینجا. حالا بریم ببینیم چیا داره. کافی هم داره. اینجا یه استخرم داره. اول اومدیم ببینیم استخرش چه خبره، بعد بریم بالا سمت تاب و ایناش. چقدر حیف که ما مایو نیاوردیم، اصلا نمیدونستیم همچین چیزی هست اینجا. خیلی باحاله. بغل این تپه‌های برنجی نمادین اینجاست. ولی کلا همه هیکلا خوبن ها، مخصوصا این خانم. نگاه میرفتیم زیر این آبشاره خنک میشدیم. اونجا رو ببین، یه دونه غاره جلوش یه دونه مجسمه سرسبز. خیلی حیفمون اومد که مایو نیاوردیم، به خاطر اینکه هوا حسابی داغه و الان واقعا جون میده آدم بپره تو استخرهای طبقاتی. آره، بعد جوش هم واقعا باحاله اینجا. پشمو قلیون. پایین رو ببین چقدر مجسمه داره. آره. یعنی فقط ماییم که لباسنمون. آره. واو. ای وای. یکی دیگه از جاهای خیلی دیدنی این منطقه عبود در جزیره بالی شالیزارهای برنجشه. این تپه هایی که میبینین بهشون میگن رایس ترس یا تراسای برنجی.
و یه سبک کشاورزی برنجه که توی آسیا جنوب شرقی خیلی رایجه. تو کشورهای ویتنام، تایلند و البته اندونزی اینا رو میشه پیدا کرد. ما توی اندونزی اومدیم این سبک شالیزار برنجی رو ببینیم. واقعا سبک زیبا و بامزه‌ای داره و اینجا توی محله تگالالانگ بالیه، توی دقیقا نقطه مرکزی جزیره. حالا میخوایم بریم تو آسمون دوچرخه سواری کنیم. حالا اومدیم روی این دوچرخه. When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach. Higher, yeah, we'll be lighter, happier, and much brighter. Take the step, have no regret. I don't wanna sleep every night. I wanna light a spark in the dark. I don't wanna say I'm okay, living the same every day. Come run beside me, let's take off. Let's leave this place. گشتیم تو این قسمت استخرش. یه اتفاق باحال افتاد. ما با دو تا آدم خیلی باحال آشنا شدیم. دیدیم دارن اسپانیایی حرف میزنن. رفتیم یه کلمه اسپانیایی باشون حرف زدیم. یهو ایشون اسمت چیه؟ جاویدانم. جاویدان. یهو شروع کرد با اون فارسی حرف زدن. بعد گفتیم کجایی هستی؟ گفتش نصف مکزیکی هم نصف ایرانی و از مکزیکو سیتی اومدن. درود بر شما. ما حسلشونه ماریانا هم هست. ماریانا. موچو گوستو. موچو گوستو. البته انگلیسیشون هم فوله دیگه همینجوری داریم با هم دیگه میکس فارسی انگلیسی و اسپانیایی صحبت میکنیم. سلامتی. سلود. سلامتی. سلود. کجا بزرگ شدی؟ به مکزیکو سیتی بزرگ شدم. پدرم تبریزیه. بعد از اون رفت به تهران، رفت به پاریس. اونجا مادرم رو شناخت. اومدن به مکزیکو زندگی کنن. به مکزیک که اومدن، من رو مکزیک به دنیا اومدم. منتها از موقعی که کوچیک بودم فارسی یاد گرفتم. جاویدان ایران هم رفته. بگو کجای ایران رفتی؟ تهران رفتم، اصفهان رفتم، شیراز هم رفتم. واقعا بعضی وقتا آدم همینجوری رندوم با یه سری آشنا میشه، روزش قشنگتر میشه واقعا. You made our day. Yeah, you made our day. جالبه دیگه. این واقعا فکر کنم خفن ترین منظره استخریه که توی زندگیم تا حالا داشتم. حیف شد که در این نیکا نتونستیم یه مایو جور کنیم اونم تا این لب استخر بتونه بیاد اینجا، ولی داره با دوستامون گپ میزنه. When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach. Higher, yeah, we'll be lighter, happier, and much brighter. Take the step,
صبح بخیر بچه‌ها. الان ساعت 6 خورده صبح 20 دقیقه و من باز دوباره از ساعت 3 صبح پا شدم دارم کار میکنم و الان دم طلوع یهو نیکا بیدار شد گفت بیا بریم تو جکوزی. آره طلوعش خیلی قشنگه. اصلا ساعت گذاشتم که آره آماده بشم مایو بپوشم بیام تو جکوزی طلوع ببینم. امروز دقیقاً به موقع یه جلسه تیمی بزرگ داشتیم که خوب شد که دقیقاً به موقع تموم شد که میتونیم بیام اینو ببینیم و بعد دوباره برگردم سر کار. چقدر سرسبز اینجا. قسمت همش تراسای در واقع برنج هستش که خیلی معروفه. ما نیومدیم دیگه اینجا به خاطر اینکه همون دیروز اون حرومو که رفتیم خودش رستوران داشتش. از هتل خوشگل کاماندالو هم چک اوت کردیم. اومدیم که 2 تا فعالیت دیگه داریم توی اوبود که اونا رو هم ببینیم انجام بدیم و بعد بریم سمت شرق جزیره بالی. اولین جایی که اومدیم یه دونه معبده به نام تیرتمپول. آره ولی تو میگن تیرتمپول. آره که در واقع یعنی معبد فواره است، فواره آبه و میگن آب که مقدس. آره آب مقدس. میگن خودشون اعتقاد دارن که آب مقدس داره. لازم بوده که ما یه چیز بلند بپوشیم ولی کلا چیزایی که اینجا خودشون میدن و رایگان هم هستش خیلی خوشگله. اصلا من حساس شدم ببرم. And this, you can do it or not do it. اینا با بیکینی اومدن فقط یه دامن پیچیدن دور پاشون. حالا رسیدیم به قسمت اصلی معبد. ببینید ماهی داره کلی تو آب، ماهی زرد، مشکی. مردم اومدن اینجا با یه لباس مخصوص سبز که اون ور میدن. میتونی بیای داخل آب بشی و با آب مقدس خودتو بشوری. طرف شلوغ‌تره. اینجا مثل آبش مقدس. فقط اینکه از این سردرهای نمادین بالی هم داره. این از مقدس تره واقعا. بالاخره بارون کم شد دیگه. ما داریم میریم که این لباس سبزا رو پیدا کنیم. این قورباغه‌ای هم که اینجا می‌بینید خوش شدیم همون شاهزاده قورباغه است که دنبال اون ملکه‌شه که پیدا کنه و بتونه بوسش کنه و تبدیل به شاهزاده بشه. ما رفتیم لباس سبز کرایه کردیم. من برای خودم این مدلی بستم برای حسین شبیه شاهزاده. مانک بابا شبیه این شخصیت‌های مذهبی بودایی. راست میگی. شبیه سزار و اینا هم شده. شبیه فیلینستون هم شده. البته خوب که دقت میکنم. ملت فرار کردن. نگاه کن اومدن خیس بشن. اون ور که خالی شد اصلا. بارون گرفت همه رفتن با اون که اومده بودن خیس بشن. ترسن آب مقدس با آب بارون نخوره بعد یهو قاطی پاتی شه. یه وضوعی هم بگیریم. دیگه خیلی مقدس میشه. اینجا 30 تا چیز مختلفه ها. هر کدومش یه جور خاصی آدمو مقدس میکنه. خیلی حال میده ها. اولش سردمون شد ولی الان قشنگ زیر بارونه هم خیلی لذت میچسبه. به نظرم این که صفش خالی شده رو بریم چون مثل خیلی تقدسش خوبه. اینم فواره‌ای که از همه مثل این که مقدس تره. حالا در کل توی آیین هندوی مخصوص بالی آب کلا چیز مقدسیه و آب مقدس انقدر نقش برجسته‌ای داره که به این دین میگن دین آب مقدس. اینا کلا توی هر کدوم از سیستم‌های لوله کشیشون تو اول مسیر میان یه دونه از این معبدای آب مقدس میزنن که اون آب وقتی لوله کشی میشه تقدس داشته باشه. وقتی که میخوان آب برسونن به برنجاشون میان اینو یکم با آب مقدس ترکیب میکنن که این برنجاشون بهتر رشد کنه و همچنین باور دارن که آب یه بازتابی است از کل کهکشان روی کره زمین.
الهه آب دارن و کلا هر قسمتی از آیین و باوراشونه که نگاه کنی میبینی که آب مقدس یه نقشی داره. I give you the cheap price. Yeah, looking at format, you can open and roll it. Yeah, not get selling today. Oh. Yeah, I give you the good price. Come here. You can do photo. Come here, come. Yeah. I give you this 100 for good luck. Yeah. Yeah. But I know, very very beautiful. اینجا توی جزیره بالی اومدیم یه قهوه‌ای رو امتحان بکنیم که قبلا یه حیوانی دونه‌هاشو خورده، حذف کرده و دفع کرده. در ادامه با فرایند تولید این قهوه و دلیل اینکه از این حیوان برای تولیدش استفاده میکنن بیشتر آشنا میشیم. ببینید اینا سمورن، یه دونه دیگه هم دارن که سیاه اون ته نشسته، ولی اینا رو میگه همینجوری برای که به مردم نشون بدن که این حیوان چه شکلیه اینجا نگه داشتن و خیلی هم وحشی و ممکنه گاز بگیره، واسه همین نمیتونیم اصلا بهش دست بزنیم. قهوه‌هاشون رو میبرن میذارن یه جا تو جنگل که میدونن این موجودایی که خودشون میگن لواک تو انگلیسی و فارسی میگن مونگوس یا مانگوس، میان قهوه رو میخورن، بعد از مدفوعشون این قهوه رو در میارن، میگن که این پردازشی که تو معده و روده این حیوان میشه باعث میشه قهوه کیفیتش بهتر بشه. ببینید این دقیقاً دستشوی همین حیوانه. این خود مدفوع خامش الان اینجا الان خوش شده، ولی میگن که اول میشورنش بعد این شکلی درش میارن میذارن خوش بشه. پوستاشو میکنن one by hand. We feel for the skin. یه وقتی پوستاشو میکنن این شکلی میشه تمیز تمیز. Roasting. حالا اینجا سرخ میشه دیگه تازه اینجا ما میاریم تفتش میکنیم. خیلی خوشمزه. بعد که تفتش میدن اینجا میکوبوننش که قشنگ خورد شه. Wow, that's so good. بیا لست پروسسش اینجا. خیلی بامزه است. تو ما حالا آوردنمون با این منظره فوق‌العاده زیبا این قهوه رو اینجا امتحان کنیم. همشو اینجا برامون مجانی آورده که امتحان کنیم. مثلا این یکی قهوه گینسنگشه، بعد این یکی چای زنجبیله، قهوه بالی، چای لیمونگراس، کاکائوی بالی، چای روسلا و کوکونات کافی، قهوه کوکونات، نارگیلی و آخریش که از دستشوی این درست میشه این پولیه که دونه 60,000 تا $3.5 برای هر کافش، بعد با پنکیک میاد که میخوایم اینم امتحان کنیم ببینیم طعمش چطوره. قهوه رو ببین، قهوه حسین بخور ببینیم که مدفوع این دوست عزیزمون چه منظوریه. مدفوع نیست، حذفش کرده داده. واقعا یه عطر و بوی یه ذره متفاوتی داره، خیلی جالبه. انقدرم پردازشش کردن و سرخش تفتش دادن و اینا که تو خوشمزه شدنش واقعا تاثیر داشته. حالا من یه مطالعه کوچولو کردم که ببینم چرا میگن این دونه‌های قهوه وقتی از سیستم هضم و دفع این حیونا میگذرن خوشمزه تر میشن. یکی این که میگن یه سری آنزیمای مفید از حیونا میتونه برسونه خودش رو به داخل اون دونه ها، هرچند که اسید معده‌اش تا اونجا نمیرسه که بخواد تجزیه کنه اون دونه قهوه رو، ولی یه سری آنزیما هستن که میگذرن از اون لایه و قهوه رو خوش‌خوراک‌تر میکنن و از تلخیش کم میکنن. این یه نکتهشه. و نکته دومم میگن که این حیونا بهترینا رو انتخاب میکنن و میخورن، واسه همین یه جورایی تو داری دونه هایی که از همه با کیفیت تر بودن رو میخوری. هرچند که شواهد علمی دقیقی وجود نداره که بگه واقعا اینجوری هست، ولی خب اونایی که از قدیم به طور سنتی این کارو میکردن این ادعا رو داشتن و آدما هم حالا اینکه واقعا تلقینه یا اینکه واقعا انقدر خوشمزه ترش میکنه، آدما هم هنوز توی این نسل این باور دارن که اینا خوشمزه تره و کلی پول بیشتر براش میدن که این قهوه‌ای که از سیستم هضم و دفع حیوان رو گذشته رو بخرن. خیلی جالبه. بین اینا خوشمزه ترین قهوه آووکادو و کوکوناتش بود و بین چای هم خوشمزه ترین چای منگوستینش بود که خیلی دوست داشتم. من خوشمزه ترین چایش برام چای روسلا بود و قهوه هم از همه
همین پیپیه رو بیشتر دوست داشتم. این قسمتش دقیقا این جنگلای رین فورسته. بارون هم میاد، درخت‌ها همه سرسبز خیس. اینجا هم دم درش زده که اگه نیاین اینجا رو ببینین هنوز سفرتون به اندازه کافی انجام نشده. خب سوارشیم بریم. از اینجا مسیر رو ادامه دادیم به سمت شرق بالی، شهر سلات. رسیدیم به هتلمون وسط جنگل به نام هاید اوت بالی توی شرق جزیره بالی. چقدر خفنه. رسیدیم به کلبه چوبیمون، کلبه بی هایو رو گرفتیم. So this is bee hive, right? کندوی اصل 2 طبقه. تاب داریم، جکوزی داریم. جکوزی که فکر کنم استخر کوچولوه. کنار رودخونه. اوه چقدر خوشگله. خواستم بهتون دستشویشو نشون بدم، خیلی باحاله. دستشویش هم وسط جنگله، در و اینا که اصلا نداره. نگاه اینجاست، اینجا قسمت دستشویشه و طبقه بالاش هم یه اتاق خواب اصلی مونه که شیشه داره و از این نتا برای که پشه نخورته. اینم از تخت خوابمون، تخت خواب گردالو. اینجا نگاه کنین، اینجا میزاش هم حالت برگ داره. قشنگ همه چی اینجا حالت طبیعی داره. سعی کردن یه جوری خونه درختیش بکنن که قشنگ حس کنی وسط جنگل خوابیدی و صدای رودخونه و اینا که اصلا فوق العاده است، حسشو چندین برابر میکنه. همه چی قشنگ فقط چوبه و حالا یکم هم شیشه. آره و امیدوارم که پشه ها نخورتمون. غذامون رو آماده کردم، رسوندم. حسین چی گرفتی؟ من غذای مخصوص هاید اوت بالیشو گرفتم. مثل اینکه 2 تا سیخ مرغ داره و مرغ کاری این طرف با سبزیجات و این برم که کازوه، یعنی بادام زمینی و سیب زمینی تو با یه سری سالاد. منم سوپ حالت نودلشو گرفتم که با مرغ و دوباره تخم مرغ پزه و آره و دیگه حالا سس تند و گوجه و اینجور چیزا هم داره. بعد غذای ما توی این طبیعت زیبا وسط جنگل، جای همگیتون خالی. صبح بخیر. ساعت 6:30 صبح و از ساعت 2-3 صبح تا الان دارم توی این فضای زیبا کار میکنم. من الان یه هفته است که هفته کاریم شروع شده. قبلش مرخصی و تعطیلات بودم که الان تمام شده و هفته آخر این سفر آسیا رو مجبورم دورادور کار کنم و برای اینکه ساعتام با ساعت تیممون توی کالیفرنیا یکی باشه مجبورم از هولوش مثلا 2-3 صبح کار کنم تا مثلا 10 صبح. امروز توی این فضای زیبا نشستم دارم کار میکنم زیر این تاق چوبی بامبویی که این تختمون بالاشه. از این پله میرسی به تخت. نیکام هنوز خوابه، الان هم داره طلوع میشه توی این فضا. اینم از صبحونمون. منم دقیقاً همین چند دقیقه پیش کارم رو تمام کردم، بساطو جمع کردم ببرم بذارم بالا و آخر هفتم از همین لحظه شروع میشه. باورم نمیشه که تونستم این هفته انقدر خوب کارامو پیش ببرم، با اون که این همه کمخوابی بود و هر روز از 2-3 صبح داشتم کار میکردم. واقعا کار رو با تمرکز انجام دادم. Headlights on the highway. If you only knew, being back here always makes me think of you. When the world is sleeping, do you think of me? With the road lights coming back again, coming back to me. I remember. نگاه کن چه بامزن. کارگرها تو مزرعه برنج آلیزا رو برن. این آقای الان اومد دنبالمون که ببرتمون رفتینگ. خیلی هیجان داره. رفتینگ اینجا خیلی معروفه. برای یکی از فعالیت‌های معروف شرق بالی رفتینگشه که نزدیک این سلاته که ما الان توشیم، شهر سلات. To drive me home. Now I drive alone. You and I forever, forever, forever ago.
نجاتامون رو پوشیدیم، داریم از وسط این شالیزارای برنج رد میشیم میریم سمت رفتمون. 2 ساعت و نیم رفتیم داریم. 2 ساعت و نیم. رفتیممون شروع شد. یکم بهمون آموزش داد. 2 ساعت و نیم هم که راه داریم. یه جایی اون وسط هم یه ناهاری میخوریم و که بریم ببینیم که این رفتیم توی بالی چطوره که اینقدر معروفه. شما چطور؟ تا حالا رفتین؟ نگاه میریم تو درخت ها. رفتیم این بالی که اینقدر بگم معروفه علکی نیست، خیلی خوشگله. خب باید پارو بزنیم. موجو ببین، موجو ببین. اینجا باید بریم زیر وگرنه گردنمون رو میزنیم. افتادیم رو هم. میخواست آبشاره رو حسابی حسش کنیم از نزدیک. یارو با زانو رفت تو کمر من. تو همون پایین بمون. اینجا قایقا رو پارک کردن که بریم بغل این آبشار معروفه، آبشار وسط راه. آبجو هم میفروشن اینجا. کیف پولمون توی همین کیسه ضد آبیه که این آقای برامون آورده و در بیاریم باش آبجو بخریم. هلو بینتنگ یس. یه چیز جالب اینجا 3 تا رفتینگ هستیم. ازشون پرسیدیم اون رفتینگ از کجاست. یکی از رفتینگ از یمن اومده، یکی از رفتینگ از سوریه. واسه همه از خاورمیانه ایم. ولی اینا همه عربی حرف می‌زنن با هم، ما نمی‌تونیم. بعد تو مدرسه به درسامون بیشتر دقت می‌کردیم. راهنمایی درس می‌دادن. آره راست میگی. من میخوام از تو آب برم اون بر. زیرش پر سنگای پر فراز و نشیب سنگه. آدم خیلی باید با احتیاط بره. گفتش که قراره 4 متر پرچیم پایین. منم قراره فیلم بگیرم. امیدوارم همه چی اوکی پیش بره. خیلی ترسناکه این پیکه.
اینه دیگه قایقو دارن میکشونن. دوباره قراره بیافتیم. آره چرا از اون سخت‌تره نیومدیم؟ تیم یمن حالا تیم سوریه. خوش به حالشون، کاش اونا هم از ما یه همچین ویدیویی گرفته بودن. می‌بینی یه سری درخت سفید از وسط این سبزی‌ها در اومده. حالا ما رو آوردن رستوران رستوران BMW و دیگه اینجا قراره ناهار رو بوفه بخوریم که تو پکیج $25 که با رفتینگ بودش شامل این ناهار میشد. چه عکس خفنی، کاش از این عکس‌ها داشتیم. ولی ما این از اون پلو داره، ماکارونی داره، سوپ، کلی خورش داره و دونوس. آره خیلی خوبه. بعد از رفتینگ اومدیم توی این جکوزی هتل هایداوت که دیگه یکم ریلکس کنیم و با موزیک خیلی آروم و آرامش بخش از صدای رودخونه و این موزیک آروم لذت ببریم. جای همگیتون خالی. دیگه رسیدیم به روز آخرمون در شرق جزیره بالی و خدافظی با این ویلای بامبویی خوشگلمون. بونمون اومد با چنگال روی هوا، نگاه چنگال فضایی برامون خیلی جالبه. با فسکی خلال دندون یا چوب بستنی حرکت رو زدن. دیگه حالا داریم برمیگردیم بریم سمت شمال جزیره بالی به اسم موندوک. الان اومدیم اینجا، بهش میگن دروازه بهشت، تو نقطه شرقی بالیه. باید حتما با این اتوبوسه بریم بالا. نفری 45,000 پول بلیت بالا رفتنشو دادیم با اتوبوس. بعد ما اومدیم اینجا 2 ساعت بعد توی صف تازه اونجا وایسیم که بتونیم این عکس‌ها رو بگیریم. ببینید یه همچین عکسی که ما بخوایم بگیریم انقدر اینجا معروف شده که فکر کنم میگن هر زمانی که بیای 2 ساعت صف بعد وایسی. مجبورمون هم کرد که دامن بپوشیم. گفتش حتی اگه با شلوار بلندم می اومدیم باز باید دامن رو می پوشیدی، چون برای
اینکه لباست محلی باشه براشون خیلی مهمه. حالا ما این همه قرار صبر کنیم یهو نگاه ابر با چه سرعتی داره میره اون طرف. میبینی الان کل آسمون رو کامل نگیره. چه میدونم. چقدر قشنگه نبرده. همه اینا نشستن منتظرن فقط به خاطر این دروازه. این دروازه ببینید چی داره که این همه آدم منتظرن. حالا اومدیم یه جایی که نزدیک همون محل عکاسی اصلیه است، نزدیک اون دروازه بهشت است، ولی چون که صف داره همینجوری کلی از این چشم‌اندازهای مختلف گذاشتن با موقعیت‌های عکاسی خیلی باحال که باز دوباره پول اضافه میگیرن که بتونی بیای اینجا عکسای قشنگ بگیری. بالاخره نوبتمون شد که ما هم بریم و اینجا عکس بگیریم. این آقا الان اون طرف قراره با گوشی خودمون از اون عکس بگیره. 2 ساعت منتظر بودیم که با این بتونیم عکس بگیریم. اینم منظره پشتشه که تو عکس نمیافته. آره دیگه بالاخره اینم تموم شد. نفر بعدی سریع رفت. تکسوما. این دروازه‌ای که معروف شده به دروازه بهشت، اگه نگاه کنین این معماری معروف سردرهای بالی رو داره که در سر تا سر جزیره تو همه معبدات دیده میشه، ولی این یکی حدوداً 1000 سال پیش ساخته شده، به خاطر همین انقدر معروفه و اسم دروازه بهشت به خاطر همینه که پشتش قشنگ احساس میکنی که داری میری وارد یه دنیای دیگه میشی. و کل این مجموعه معبدای اینجا و مثلا این یکی از معبداش این همین بالاه، این مجموعه معبد قرن هفتم ساخته شده، یعنی حدوداً 1400 سال پیش. ولی خب حالا معلوم نیست که دقیقاً کدوم ساختموناش جدیدتر کدوماش قدیمی‌تره، ولی مجموعش 1400 سال پیش ساخته شده. این یکی یه ذره جدیدتره ولی باز حدوداً 1000 سال پیش ساخته شده. آروم آروم تبدیل شده به یکی از توریستی ترین نقاط اندونزی و به خاطر همینه که 2 ساعت باید تو صف وایسی تا بتونی باش عکس بگیری. از اینجا رفتیم سمت شمال جزیره بالی که معروفه به منطقه آبشارهای بالی و چون که توی ارتفاعاته هواش خیلی خنک‌تر از نقاط دیگه جزیره بالیه. میشه گفت که این منطقه شمال زیباترین و سرسبزترین طبیعت‌های جزیره رو هم داره. همچنان توی مسیر رسیدن به موندوک هستیم. الان شمال جزیره ایمون همینجوری از کنار این اقیانوس داریم رد میشیم. گفتیم یکم اینجا خستگی در بکنیم و یه چیپس برنجی بگیریم. اینا چیپسای برنجیشونه. خود بالینزیا اینجا اینا رو درست میکنن و لوکاله محلی. ساحلش هم مشکیه، خوشگله. شیرش قشنگ مشکیه. آره این قسمت شبیه ساحلای شن مشکی هاواییه. خیلی بامزه. خوشمزه ترین سوپی که تا حالا خوردم ایشون بنده. اینجا سوپ درست میکنه.
رسیدیم به هتل بعدیمون که یکی از هتل‌های خیلی معروف ناحیه شمالی جزیره بالیه به اسم هتل موندوک پلانتیشن. بریم اتاقمون رو اینجا ببینیم. چقدر خوشگله اتاق. توی اتاقمون گفتش که هم سویمینگ پول داریم، هم استخر خصوصی داریم، هم جکوزی. وای منظره رو ببین چه ویوی داره استخر اتاقمون. اینم تختمونه که برامون سبد گل درست کردن با حوله. این یکی جدید بوده، من تا حالا سبد گل با حوله ندیده بودم. ببینید صبح با چه منظره بیدار شدین. اصلا فوق‌العاده است این منظره. یا بهتون نشون بدیم. منظره آب اقیانوس رو داریم و جنگل. استخر هم حسابی دماش عالیه، گرمه، 28 درجه خودشون گفتن. برای صبحونه اومدیم این رستوران اصلی کنار استخر اصلی. اینجا کلا یکم ارتفاعش بیشتر بالاتر از هتل ما و منظرش هم که فوق العاده، همون تقریبا همون منظره ما رو داره ولی خب بیشتر این سمته. گلای سبز داره اینجا. خب روز آبشارگردیمون رو شروع کردیم و اولین آبشاری که اومدیم اسمش هست بانیو مالا. این یکی از همش به هتلمون نزدیکتر بود. چقدرم راهش قشنگه، پر از این گلای آبی رنگه. رسیدیم به ورودی اصلی این آبشار که اینجا بلیتش رو میفروشه. اوه چقدر خوشگله این آبشار. وای من. واو عجب آبشاریه، نگاه کن. من تا حالا اینجوری آبشار ندیده بودم که دقیقاً جایی که آب میریزه پشتت این درگاه و سبزه‌های قشنگ باشه. خیلی فوق‌العاده است. این آبشار هست از اینجا. آبشار بعدی یه روستاست به اسم لموکی. یه سری آبشار این تو هست. واسه بلشیم لموکی ویلیج. اسم روستاش لموکیه و اول با موتور قرار ما رو ببرن به آبشار اول. Let's go! بارون روی موتور با اون مناظر اصلا عالی بود تجربه. چند ساعت قراره باشون باشیم، یه چند تا آبشار بریم، یه دونه سرسره آبشاری بریم آخرش و وسطش هم که ناهار میخوریم. یا اینجا باید از 500 تا پله حدوداً بریم پایین، بعد برگشتن باید همه رو برگشت. از 500 تا هم باید بریم بالا. دقیقاً. اشهدمون رو خیلی پله هاش بلنده هر کدوم. اوه بسیار لیزه، باید خیلی آهسته و با احتیاط بریم.
یه لباسامون رو کندیم گذاشتیم کنار که بریم زیر آب. هرچند که الان جریان آب خیلی شدیده ولی گفتیم حیفت آدم تا سکون پول بیاد نره تو آب. واقعا به بس نمیاد چه حس جالبی داره اینجا زیر این بارون با این آبشار بابا خیلی خفنه. نمیدونم شما هم به همین اندازه که برای من خفنه برای شما هم هست که نه، واقعا باباحته. حالا گروه بعدی اومدن رسیدن، ما دیگه داریم کم کم آماده میشیم بریم آبشار فیجی. وسایل اون که گذاشته بودیم خیس نشد. ما هم دوباره پلاستیکامون رو دستمون کردیم که بریم سمت آبشار بعدی، آبشار فیجی. این هم از آبشار فیجی. این یکی هم خیلی قشنگه. این آقا هم راهنمای محلی مونه. کلا اینجا میخوای بیای برای اینکه مسیر رو گم نکنی حتما باید با راهنمای محلی بیان که همون دم ورودی هستن، میتونی پول بدی بگیری. Thank you. Welcome to Warung Juret. اینم رایت تراسشه، تراس همین چالیزار برنجش. چه منظره قشنگی غذا می‌خوریم. خیلی خوبه منظره نهارش. دوست دارم هنوز چون تو رو یادم میاره بارون و دور. وای ببینین چی گرفتیم. حسین خودت بگو دیگه. به به. این بار 4 داریم دوریان میخوریم توی این سفر. مالزی میتونیم واکنش اولمون رو ببینید تو بلاگ مالزیش. بعدش تو سنگاپور امتحان کردیم، بعدش توی میدان اندونزی که یکی از معروف‌ترین جاهای دنیاست برای دوریان، و حالا وسط این جنگل اومدیم 4مین دوریان این سفرمون رو بخوریم. این یک عالمه خاصیت داره این میوه. این دوتا گنده ها اینا درختای دوریانن. این درختایی که اینجا هستن،
اینا همه درختای منگوستینن و الان دقیقاً بهترین فصل اومدیم چون هم منگوستینای خیلی خوبش تازه و شیرینی داره، هم دوریاناش فوق‌العاده بود. یعنی من واقعاً یکی از بهترین و شیرین ترین دوریانایی که خوردم و همه اینجا خوردم و اون یکی هم تو میدان اندونزی. اینم منگوستین. آره اینم منگوستین کاملی که هنوز حسین باز نکرده. داخل شبیه سیره. خیلی باحاله. وسط این دشتای برنج، وسط این تپه‌های برنج دارین موتور سواری میکنید. چقدر خفن بود این موتور سواری وسط این تپه‌های برنج. قشنگ عین رویا بود. یعنی واقعا عین رویا بود. سگه رو ببین. برای سرسره طبیعی ساخت خدا. حالا داریم میریم اون بالا. نیکا از قبل رفته منتظره. نگاه کن چقدر رودخونه گلی و سنگین‌تر شد. بارون شدیدی که داره میزنه همینجوری رودخونه رو شدیدتر کرد. قشنگ ما شانس آوردیم که به موقع اومدیم، سرسره بازیامونو کردیم و دیگه این بارونه بهمون نخورد. پله ها رو دیدی چه سیلی گرفته بود؟ پله آبشار درست شده بود. بالاخره این بارونه یکم کم شد. ما همجوری زیر آلاچیقشون نشستیم تا بارونه یکم کم شدشون گفتن خطرناک موتور سواری زیر اون بارون و دیگه بالاخره الان داریم از این جنگل میزنیم بیرون. بعد غروب دوباره رسیدیم به هتلمون ولی الان هنوز یکم روشنایی هست. گفتیم سریع بیایم تو این جکوزیه. اینجاش فردا میتونیم صبحشون طلوع ببینیم اگه بشه ها؟ آره که غروب اون بره حتما طلوع باید اون پشت این درخت هست احتمالا. حالا این صابونه رو امروز صبح گفتیم برامون تو این تخته های شناور بیارن. یه این دفعه میخوایم اینجا بخوریم صابونه. ما که غروب اینجا رو نرسیدیم هر دو شبی که اینجا بودیم ببینیم به موقع، ولی خب حداقل طلوعش رو دیدیم و خب از این طرف نبود، از پشتمون درخته بود.
دنبالمون تو لیدرمون و دیگه ما رو آوردش توی راه سمت توین لیک. به این میگن دریاچه دوقلو به خاطر اینکه یه دریاچه این وره یه دریاچه هم اون وره. احتمالاً یعنی شکلشون هم شبیه که میگن دریاچه دوقلو. الان هم دیگه حسابی داره بارون میاد. کلاً سمت شمال جزیره حسابی بارونی، هر روز بعد ساعت 12 کلی بارون میاد اینجا. خیلی خوشگله. خیلی قشنگه. یه تپه سبز. خیلی خوشگله. داخل همین گیته وارد شدیم با ماشین و حالا اینجا هم هتله. چطوری؟ خوبی؟ آقا دوباره ریونیونمون با مسعود. چطوری؟ مسعود از دوستای خوبمون که تو ولاگ جاکارتا اگه دیده باشین، مسعود جون دوست خیلی خوبمونه که تو لیدر بالیمون هم بهمون اینجا معرفی کرد و خودش هم قبل از رفتنمون تونست بیاد بالی که این روز آخر هم دیگه پیش هم باشیم و دوباره همدیگه رو ببینیم. خیلی عالیه که با شما مرسی. و همچنین این دوستمون عبدالماجد دوست مسعوده که از جاکارتا با هم اومدن این سفر رو. اهل سودان هست و کلی با هم دیگه صحبت کردیم چون که سودان به اتیوپی نزدیکه و ما پارسال رفته بودیم اتیوپی. کلی صحبت مشترک داشتیم و ما هم خیلی دوست داریم که یه روز بریم به سودان هم سفر کنیم و واقعا خیلی هیجان دارم که یه روز شرایط طوری باشه که اونجا بتونیم بریم. So do you want to say anything about yourself? Hey, this is Majid Danku from Sudan. I'm so grateful of you everyone who should watch this video. Bali is a very beautiful and there is amazing things in Bali. And don't forget to subscribe this channel. Do good thing for him. And thank you so much. God bless you. Thank you, Majid. Yeah, thank you so much. Bye bye. حالا اومدیم دریاچه دانا و براتان که یه دونه معبد هم اینجا هست به همین اسم براتان. بین اوبود و کاماندالوه، میگم بین اوبود و موندوکه به سمت، یعنی بین شمال و مرکزه. حبیبی come to Bali. تا ما اومدیم سوار شدیم بارون شدید گرفت، الان سر و صورتمون داره درد میگیره با این سرعت میزنیم تو قطرهای بارون. غریبه نیست داخل دیگه حسین آقا رانندگی داره میکنه، فرمون رو دادیم دست حسین، خدا بخیر بره. بعد اینقدر دوباره بارون شدید شد، این سقف رو طرف کشید پایین که بارون نخوره تو چشم چانه. بودای چطوره؟ حسین ما رو به کشتن میاد حسین. صورت نداره حسین برید بالا. حسین خوش بگذره؟ عالی عالی. آقا این چجوریه مسعود؟ چجوریه؟ Kita mainnya ke sana.
بامزه بود. تجربه قایق سواریمون هم توی این دریاچه داشتیم بالاخره. خوب خوش گذشت. فقط من نگاه کن خیس خالی. حالا اومدیم داخل این معبد رو هم ببینیم چه خبره. معبد اولوندانو یا اولوندانا یکی از نمادهای بالیه. وقتی سرچ میکنید تو گوگل یکی از چیزایی که میاد اینه، به خاطر این زیبایی فوق‌العاده‌شه و علاوه بر اون خاطر اهمیت مذهبیش به عنوان یکی از 9 تا معبد اصلی بالی شناخته میشه. اینو تقدیمش کردن به خدای شیوا، خدای هندوها که به اسم شیوا هست توی این فضای زیبا. وای این همه ماهی. بذار بهشون یه دستی بزنم ها. کوچولو دست منم میخوری؟ نه بابا اگه دست بزنم واقعا میخورن. خب دندون ندارن که. اینجا هم باحاله که خودش ماهی داره پشت. برگشتیم سمت دنپسر پایتخت بالی. توی شهر کوتا امشب هتل گرفتیم. دیگه ماجرای شرق و شمال و مرکز و این طرفای بالیمون تموم شد. فردا صبح داریم میریم کومودو. امشب شب آخر رو توی کوتا، زنده ترین قسمت بالی برای زندگی شبونه، داریم میگذرونیم. توی کوتا که دیگه به معروف به زنده ترین قسمت شهر و همچنین دور تا دور پر بار و پر توریست دیگه. این موسیقی زندهش خیلی باحاله. امشبمونم از همین باره شاورما گرفتیم. طبقه پایینش داره کباب می‌فروشه. بعد از 11 روز این طرفا، حالا بالی و گیلی با هم، داریم این جزیره رو ترک میکنیم. میریم سمت کومودو آیلند. جزیره کومودو برای دیدن بزرگترین لیزارد دنیا. به این فرودگاه مسیر ترمینال تا هواپیما رو کلا باید خودت بری.
ما هم الان اومدیم دیگه سوار این پرواز رو داریم میشیم بریم. رسیدیم به فرودگاه لابوان باجو که دقیقاً در سمت شرقی این جزیره که توشیم قرار داره و این پارک ملی کومودو کلا این طرف تمام به صورت یه مجموعه از جزایره و چون خیلی طرفدار داره و کلی توریست میاد هر سال براش، فرودگاه رو هم همین کنار همین جزایر گذاشتن. اصلا اسمش هم گذاشتن فرودگاه کومودو. بعدم دیگه رانندمون از اینجا دیگه تولیده رو میاد دنبالمون، مستقیم میریم سمت قایق، برای همین مایه‌مون هم پوشیدیم دیگه، اسنورکلینگ و اینا هم داریم، میریم همین امروز کومودو میبینیم. حالا اومدیم این اسکله که دیگه سوار قایقمون بشیم و بریم ماجراهای پارک ملی کومودو رو شروع کنیم. به به چه قایقی. اولین جایی که وایسادیم جزیره کلوره، یه هایکینگ کوچیک داره، میرسیم بالای اون تپهه و دیگه از اونجا یه ویو پوینت، یه منظره قشنگ داریم. پارک ملی کومودو قرار داره. حالا رسیدیم به بالای این تپه که یه منظره خیلی قشنگ داریم به این ساحل فسفوری رنگ و می‌خوایم بهتون توضیح بدیم که اصلا چی شد که ما مجبور شدیم که این تور خصوصی رو بگیریم به جای گروهی. رسیدیم به جزیره اصلی این تور، جزیره رینکا و دقیقاً دم درش یه دونه مجسمه بزرگ این اژدهای کومودو رو زدن. اینجا یه گروه دیگه اومدن اینجا آویزون شدن زیر پل اینا رو بگیرن. آره رفته یکیشون زیر پل. نگاه کن این تازه غذا خورده، الان شکمش پره همجوری. یه دونه از همین بوفالوها رو میگم چند روز پیش کنار موزه خورده و این تا یه ماه سیر خواهد بود. یکم دست و پاش داره تکون میخوره، دیگه چشش شد بازه. اومدیم توی جزیره کومودو که این بزرگترین خزنده های دنیا رو از نزدیک ببینیم، اژدهای کومودو. این موجودات شگفت‌انگیز فقط توی همین ناحیه اندونزی تو جزایر کومودو پیدا میشن. در شرق‌تر از جزیره بالی هست اینجا و اینا انقدر وحشی هستن که بچه‌های خودشون رو میخورن، نراشون. البته این اژدهای کومودو برخلاف ظاهر خیلی تنبلی که دارن، اما میتونن تا 18 کیلومتر بر ساعت بدوئن و ولی فقط توی مسافت‌های خیلی کوتاه. تو مسافت کوتاه یک مرتبه با سرعت حمله میکنه به یه بوفالوی، آهوی و خیلی حیوانات دیگه، گازشون میگیره و اون حیونا بعد مدتی میمیرن و بعدی میاد میخورتشون. آهو و گراز معمولا بعد یکی دو روز میمیرن، ولی بوفالوها رو باید تا یک هفته تعقیب کنن تا اون بوفالو بالاخره به خاطر سم این حیوان بیفته بمیره و بعد میخورنش. بچه‌ها به محض اینکه به دنیا میان به طور غریزی میرن بالای درخت زندگی میکنن و توی سال اول خوراک اصلیشون تخم پرنده‌های دیگه است. این تخم‌ها رو میخورن تا وقتی که دیگه بزرگ بشن آروم آروم تغذیه‌شون عوض میشه و دیگه میان پایین به زندگیشون ادامه میدن. ولی با اون که حدوداً 99% این تخم‌ها به نوزاد میرسه، در نهایت فقط بین 15 تا 20%شون تبدیل به بزرگسال میشن. به خاطر اینکه کلی عقاب هست که میاد این نوزادا رو میخوره. خودمون بزرگسالا، کومودوهای بزرگسال میان این بچه‌ها رو میخورن و به خاطر همینه که اصلا بچه‌ها به طور غریزی میرن بالای درخت که اون بزرگسالا نتونن بخورنشون، ولی خب بعضیاشون این شانس رو ندارن و به هر حال بزرگترا میان میخورنشون. یه نکته جالب دیگه هم این که اینا کلا یه زهری روی دندونشون دارن وقتی به دنیا میان که باهاش شکار میکنن. منتها اون زهره به تنهایی کافی نیست که این حیونا رو بکشه. اولش شروع کردن تغذیه‌شون از تخم مرغ میارن رو حیوانای دیگه، مجبورن حیوانای مرده رو برن بخورن چون هنوز به اندازه کافی اون دندونشون باکتری نداره که بتونه این حیونا رو بکشه. بعد که این حیوانای مرده رو میخورن آروم آروم دندونشون این باکتریا به خاطر اون جنازه حیوانای مرده رو دندونشون شکل میگیره و از اون به بعد وقتی میرن یه حیوانو گاز میزنن اون حیوان عفونت میکنه، زهرش خودش هم کمک میکنه به این پروسه و باعث میشه که این حیونا بعد مدتی بمیرن که اینا بتونن دیگه بردارن حیوانای گنده‌تر رو بخورن. واو چقدر خفن. آره
دستشویی کرد جلو. ببین اینجوری نبینین ما انقدر نزدیک به اینا وایسادیم، ما خیلی موجودات وحشی و خطرناک کردیم. اینجا با همون راهنمای تعلیم داده شده هست که اگه بخواد حمله کنه میتونه از همون حفاظت کنه، وگرنه اینا در عرض چند ثانیه میتونن با سرعت حمله کنن و یه موجودی مثل بوفالو رو از پا در بیارن. برگشتیم به اسکله که بریم سوار شیم و بریم سمت لابوان باجو، شهر بزرگی که نزدیک اینجاست. جالبه صدای اذون میاد یهو اینجا. اینم هتل نقلی که امشب همینجوری لحظه آخری گرفتیم که فقط بیایم یه چند ساعتی بخوابیم و بریم تور بعدی. ولی دیدیم خیلی ترتمیز، ریویوهاش هم 4 و 7 از 5 تازه دیگه آدمخواهی و همه چی هم داره. امروز دوباره داریم با قایق میریم سمت فعالیت بعدی، ولی راننده‌شون گفتن مریض شده دارن ما رو با موتور میبرن. 2 نفرمون هم سوار کردن سر این موتور. داریم الان میریم اسکله که بریم سمت بنتا پوینت. بالاخره ساعت 6 صبح حرکت کرد قایقمون به سمت بنتا پوینت. چایمون هم ریختیم داریم میزنیم با این منظره. بالاخره رسیدیم به جایی که میتونیم با این سفره ماهیای قولاسا شنا کنیم. مانتاها یا سفره‌ماهی‌های قولاسا معروفن به غول‌های مهربان اقیانوس. عرضشون به 8.5 متر میرسه، یعنی بیشتر از طول یه اتوبوس مدرسه، و وزنشون میتونه تا 2.5 تن برسه. توی مناطق استوایی اقیانوس‌ها زندگی میکنن، ولی بهترین نقطه دنیا برای دیدنشون از نزدیک به طور طبیعی توی زیستگاه خودشون جزایر کومودوی اندونزیه، همین جایی که الان توی این ویدیو میبینید. این موجودات نسبت نزدیکی با کوسه ها دارن و غذاشون پلانکتون و ماهی‌های بسیار ریزه. دیگه برگشتیم به اسکله شهر لابوان باجو. خیلی تجربه فوق‌العاده‌ای بود واقعا، با اختلاف بهترین تجربه اسنورکلینگ همون غواصی سطحی من بود. نظر تو چیه؟ فوق‌العاده بود. قشنگ دیگه به یه جایی رسیدیم که انقدر دورمون منطقه‌ای بود، همینجوری مثلا تا می‌مدیم با یکی فیلم می‌گرفتیم دوباره می‌دیدیم دوباره این یکی، حالا این یکی، این از این برام، از اون برام. خب ما اینجا برای دیدن این سفره‌ماهی‌های قولاسا اومدیم، منتها علاوه بر اون واقعا زیبا و رویایی بود زیر آب. اصلا بیشترین تنوع ماهی که تا حالا دیده بودم اینجا بود، قشنگترین مرجانا، با اختلاف بهترین اسنورکلینگی بود که کرده بودم. با اختلاف داریم برمیگردیم به سمت بالی برای آخرین شبمون توی کشور سرسبز اندونزی. این دفعه فرود اومدیم، از این دره وارد شدیم، از این دروازه دقیقاً تو خود فرودگاه که به شکل دروازه‌های بالی ساختنش. اینجا ساحل جیمبارانه، یکی دیگه از جاهای خیلی شلوغ و زنده بالیه
دیگه کلی رستوران دارن. خوب شد که شب آخر تونستیم بیایم این قسمت بالی رو هم ببینیم. اینجا پایین دنپسر، توی فضای بین دنپسر و اولوگاتو، یعنی سمت جنوب بالیه. مسعود عزیز شاکریم. خوش گذشته بهتون تا الان؟ عالی بوده، عالی. حیف که دیگه شب آخرمونه توی بالی و توی اندونزی. غذای دریاییمون آماده شد، ببینیم چقدر متنوع و خوب. آره نورو بنداز. ببین چی شده. اینجا صدف داریم، میگو داریم، ماهی داریم، یه میگو دیگه داریم. خره نوبت ما هم شد. ما گفتیم اگه بالی نیست بزنن. این هم از فرودگاه بالی و لحظات آخرمون در کشور اندونزی. پروازمون ساعت 8:30 صبح، کله سحر اومدیم فرودگاه. من که قشنگ دیگه داغونم، چون که دیشب که بیرون بودیم، بعدش هم رفتیم هتل، 1 ساعت خوابیدم، پا شدم باید کار میکردم. دقیقاً تا قبل اومدن به فرودگاه داشتم کار میکردم. خلاصه امیدوارم این 4 ساعتی که تو پرواز وقت داریم و بتونم بخوابم که دیگه زور که رسیدیم مانیلای فیلیپین شارژ باشم. این هم از خداحافظیمون با کشور اندونزی بعد از 16 روز در این کشور. طولانی ترین کشوری که تو این سفر توش موندیم اندونزی بود. امیدواریم از ولاگاش لذت برده باشید و حالا بریم سمت فیلیپین. اگه هنوز سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن که فیلیپین رو از دست ندی، که خیلی از جهانگردای معروف دنیا فیلیپین شماره 1شونه توی جهان. بریم ببینیم برای ما چطور پیش میره. تا ولاگ بعد بدرود.